بسم الله الرحمن الرحیم. به جلسه سوم مبحث بیماری‌های ورمپسان در گاو شیری خوش آمدید. اگر تا الان جلسه اول و دوم بیماری‌های ورمپسان در گاو شیری رو هنوز مشاهده نکردید، لینکش رو من اینجا میذارم، حتما ببینید، بعداً بیایید جلسه سوم رو مشاهده کنید. تو این جلسه که جلسه سوم ورمپسان در گاو شیری، انواع تقسیم بندی ورمپسان رو میخوام خدمتتون عرض کنم. ببینید، ورمپسان بر اساس عوامل اصلی بیماریزا یا همون باکتری هایی که موجب ایجاد ورمپسان در گاو شیری میشن تقسیم بندی میشن، و یا اینکه بر اساس علائم ظاهری و یا اتفاقاتی که در ترکیب شیر و اون بافت غده پستانی و التهاباتی که در غده پستانی ایجاد میشه و در دام ما ایجاد میشه رو ما تقسیم بندی میکنیم. اجازه بدید ما عوامل اصلی بیماریزا که همون باکتری ها، قارچ ها و چیزهای دیگه‌ای که سبب ایجاد ورمپسان میشن رو تو جلسات بعدی به صورت تخصصی تر با هم صحبت خواهیم کرد و من تو این جلسه بر اساس علائم ظاهری ورمپسان رو خدمت شما توضیح میدم. خب تو این تقسیم بندی بر اساس اتفاقی که توی دام ما میفته، مثل تحت بالینی یا ساب کلینیکال ماستایتیس یا بالینی یا کلینیکال ماستایتیس و مزمن یا کرونیک ماستایتیس ما تقسیم بندی می‌کنیم. خب در ورمپسان تحت بالینی که متداول ترین شکل ورمپسان توی گله‌های شیری ما هستش و متاسفانه خسارات اقتصادی بسیار فراوانی به گله ما وارد میکنه، همین ورمپسان تحت بالینی یا ساب کلینیکال ماستایتیس هستش. خب چرا؟ به دلیل اینکه این ورمپسان کاملا ورمپسان مخفی هستش. ما از لحاظ ظاهری غده پستان هیچ اتفاقی براش نمیفته. توی جلسه اول خدمتتون عرض کردم هیچ التهابی، هیچ قرمزی، تورمی، دردی در بافت پستان ما نداریم. شیر هم از لحاظ ظاهری کاملا سالم هستش. خب این نوع ورمپسان به دلیل مخفی بودن و چهره ظاهر بالینی نداره، خب ورمپسان خیلی خطرناکی هستش، به دلیل اینکه چون هیچ راهی برای تشخیصش از لحاظ ظاهری و چشم ما نداره و ما نمیتونیم پیداش بکنیم که بتونیم درمان براش بذاریم. خب تشخیص این ورمپسان فقط از طریق آزمایش کشت و یا بر اساس تشخیص سوماتیک سل کانت ها یا افزایش SCC ما میتونیم این ورمپسان رو غربالگری کنیم توی گلمون و اون گاوهایی که درگیر این نوع ورمپسان هستن جدا کنیم و درمان کنیم. به کار یک متخصص دامپزشک بیماری ورمپسان هستش. خب علائم ساب کلینیکال ماستایتیس یا ورمپسان تحت بالینی چی هستش؟ تنها چیزی که میشه ازش فهمید کاهش تولید شیره، یعنی گاوی که میتونه 40 کیلو 45 کیلو رکورد در یک دوره تولید داشته باشه، تولید شیر داشته باشه، ما 10 الی 12% افت تولید خواهیم داشت. یعنی گاوی که 40 کیلو شیر داره ما خوشحالیم، داره 36 کیلو شیر میده ولی 4 کیلو شیر کمتر داره میده. یعنی چی؟ یعنی یک گاو 4 کیلو شیر به ما کمتر داده در روز. در ماه میشه 120 کیلو. 10 تا گاو ما اینجوری داشته باشیم میشه 1200 کیلو. 100 تا گاو داشته باشیم میشه 12 تن و بیشتر 1000 رأس، 2000 رأس. یک رقم بسیار بزرگ و سنگینی خواهد بود. حجم توناژ بسیار بالایی رو ما داریم از دست میدیم. یعنی چی؟ یعنی اینکه ما داریم هزینه‌های تغذیه رو پرداخت میکنیم، گاو خوراک خیلی خوب با کیفیت داره میخوره، ولی به دلیل این ورمپسان خسارات بسیار اقتصادی سنگینی داره به گله ما وارد میکنه و از جیب ما
پول داره خارج میشه ولی ما متوجه نیستیم. این ضرر بسیار سنگینیه نسبت به اون ورم‌پسان‌هایی که ما میبینیم، چون ورم‌پسانی که وقتی ما مشاهده میکنیم علائم ظاهری هر چی سریعتر یا دامو حذف میکنیم یا درمان براش میذاریم یا دامپزشک رو خبر میکنیم. ولی اینجور ورم‌پسان‌ها ورم‌پسانی بسیار خطرناکی هستن که هر چی سریعتر با متخصص بایستی مشورت. خب پس ما کاهش تولید در شیر داریم، کاهش کیفیت در شیر داریم و همونطوری که خدمت شما عرض کردم خسارات اقتصادی فراوانی به گله ما وارد میکنه. خب باکتری هایی که مسبب یا عواملی که ایجاد کننده این ساب کلینیکال ماستایتیس در گله ما میشن استافوروز ها هستن، استافیوبریس ها هستن و استرپتوگالاکتیه هستن. اینها رو به صورت اختصاصی اگر با من همراه باشید تو جلسات بعدی توضیح خواهم داد. اما در ورم‌پستان بالینی کلینیکال ماستایتیس ما کاملا خیلی راحت میتونیم گاو رو تشخیص بدیم. یعنی یک کارگر ساده گاوداری میتونه بفهمه که این گاو درگیر ورم‌پستانه. چرا؟ چون بافت التهابی و یک واکنش التهابی در غده پستان ما داریم میبینیم، دردناک بودن غده پستانی، قرمز بودن و ملتهب بودن و دردناک بودن و یا اینکه در خود کیفیت شیر و ظاهر شیر از لحاظ شیمیایی و فیزیکی کاملا تغییر پیدا میکنه. ما خیلی راحت میتونیم تشخیص بدیم که این گاو ما درگیر ورم‌پستان هستش. خب در ورم‌پستان بالینی یا کلینیکال ماستایتیس عمده باکتری هایی که سبب این ورم‌پستان میشن استافیلوکوکا، استرپتوکوکا و کولیفورم ها هستش که این هم توی جلسات بعدی کاملا تخصصی در موردش صحبت کنیم. خب در کلینیکال ماستایتیس ما بر اساس شدت درگیری که توی دام ما چه اتفاقاتی میفته باز هم یه 3 تا تقسیم بندی براش قائلیم. یکیش هاد یعنی اکیوت کلینیکال ماستایتیس، یا تحت هاد یا ساب اکیوت کلینیکال ماستایتیس و فوق هاد پارا اکیوت کلینیکال ماستایتیس رو داریم. یعنی چی؟ ما تو حالت هاد یعنی دام ما تبدار هستش، ملتهب بودن بافت پستان، تغییر در ترکیب شیر، دیپرس بودن و افسرده بودن، بیحال بودن، حال حوصله نداره بره سر خوراک کم میخوره، کم اشتهاست و علائم بالینی کاملا مشهود هستش توی دام. اما تو حالت تحت هاد یا ساب اکیوت گاو درگیر ورم‌پستان هست، خب و تولید شیر هم کاهش پیدا کرده، تغییر در ترکیب شیر رو داریم، اما آنچنان گاو تبدار نیست، خوراکش هم هنوز قطع نشده، اشتهاشو تا حدودی داره خوراکشو میخوره. این نوع ورم‌پستان ما بهش میگیم ساب اکیوت کلینیکال ماستایتیس. اما در یک حالت دیگه داریم به نام پارا اکیوت یا فوق حاد، خب که علائم بالینی، تب بسیار بالا، افسردگی، گاو لنگش پیدا میکنه، کاهش وزن پیدا میکنه توی همون 24-48 ساعت اولیه. خب انقدر گاو به هم میریزه و شرایط دام از لحاظ سیستمیک به هم میریزه که حتی ممکنه منجر به مرگ گاو شیری ما میشه که این خیلی خطرناکه و بسیار فوق حاد هستش که هرچی سریعتر تو این جور کیس ها بایستی سریعتر دامپزشک رو خبر کنیم و همکارای ما عزیز ما میان سریع با سروتراپی بسیار بالا، چون میدونید بعضی از باکتری هایی که مسبب ورم‌پستان هستن به دلیل توکسین هایی که داخل خون ترشح میکنن سپتیسمی بسیار بالا دام رو از داخل از بین میبرن، اینجوری من بهتر بگم، و گاو رو کاملا زمینگیر میکنن و شرایط گاو کاملا به هم میریزه. بسیار خطرناکه که اینها رو کاملا باز هم تو جلسات بعدی اگه همراه من باشید توضیح خواهم. خب و نوع دیگه از این تقسیم بندی همونجوری که خدمت شما عرض کردم بر اساس علائم ظاهری تحت بالینی و مزمن، ورم‌پستان مزمن در یک دوره شیرواری میرید یک کوارتر درگیر
ورم میشه، درمان میشه، دوباره برمیگرده و این ورم ممکنه میمونه توی یه گاو، توی یک کارتیه یه گاو و هی درمان میشه، پاسخ به درمان نداریم و یا اینکه 50% درمان میشه. خلاصه حتی ممکنه به دوره‌های شیرواری بعدی هم منتقل بشه، ولی هنوز گاو درگیر ورم هستش. این نوع ورم مزمن هستش که در جلسات بعدی باز هم در مورد اینجور ورم توضیح میدم که اینجور ورم ها بعضی وقتا که گاو رو اینجوری اذیت میکنن، یا گاو رو باید حذف کنیم، یا اون کارتیه رو کور کنیم، یا اون کارتیه رو خشک کنیم که شکم بعدی دوباره به شیر بیاد. خلاصه راهکارهای زیادی هست که باز هم توضیح خواهم داد. تو این جلسه فقط تقسیم بندی بر اساس علائم ظاهری بود، انشالله که مفید بوده باشه. تو جلسات بعدی همراه من باشید، در مورد عوامل اصلی ورم پستان خدمت شما توضیح خواهم داد. موفق باشید، پیروز باشید.